تو دیشب برنامه آقای قزوینی من میدیدم، ایشون گفتن در هر مجلسی میرید لعن بر عمر اوش اصلا نکنید. نظام با آقای قزوینی اجازه نمیدهد. نظام با آقای قزوینی اجازه نمیدهد که خیلی از حرفا را بزنه قزوینی، خیلی از امور را بگوید، یا اینکه بگوید به مردم لعن کردن جایزه. و قزوینی هم کسی که دین خود را به نظام فروخته به خاطر مطامع دنیوی، به خاطر اینکه رئیس شبکه ولایت باشه، رئیس مؤسسه فلانی باشه، او حاضره که از دین خود مایه بگذاره. خامنه ای هر بلایی بخواهد امامت 12 امام را منکر بشه، فردا میاد قزوینی منکر میشه به خاطر اینکه ریاستش به هم نخوره. لذا برادر عزیز من، بینندگان محترم من، قضیه بالاتر از قزوینی یک مهره، قزوینی یک بازیچه بیش نیست. فساد اصلی در اون رده های بالای نظام که اینها دشمن اهل بیت علیهم السلام هستند، اینها منحرف هستند.